بله، حکما گفتند از تنبلی حذر کن که اگر به مقاصد دنیوی رسیده ای از مقامات اخروی دور نمانی. و در اولین بخش برنامه در خدمت شما بیننده های عزیز قرار داریم و مهمان برنامه رو به برنامه خوش آمدید عرض میکنیم، جناب آقای جمال عبدالناصر سروری، یکی از مربیان کشتی محلی ولایت هرات. خیلی خوش آمدین به برنامه. تشکر میکنم از شما. جمال عبدالناصر سروری هستم، یک از جمله مربیان کشتی محلی ولایت هرات. خیلی خوش آمدین جناب آقای سروری. اولین سوال رو چی خوبه که اینگونه آغاز بکنیم، همانطوری که همه همشهریان عزیز ما در ولایت هرات در جریان هستن، اخیراً مسابقاتی برگزار شد بین ولایت هرات و قندهار. میشه صحبت داشته باشیم در ابتدا و انشاءالله بعداً میپردازیم روی مسائل بعدی کشتی. به نام خداوند متعال، طبق که تمام عزیزان ما در جریان قرار داشتن که ما پهلوانان دعوت کرده بودیم از ولایت قندهار به تعداد 85 پهلوان و تعداد از میسفیده از اونا که به روز دوشنبه وارد ولایت هرات شدن، که خوشبختانه روز چهارشنبه، پنجشنبه و جمعه ما در میدان پهلوانی هرات مسابقات کشتی داشتیم. بله، این مسابقات بسیار از طرف مردم ولایت هرات مورد استقبال قرار گرفت. بله، که بگین اگر شاید بالای 10,000 نفر بیشترتر به تماشاچی به تماشای از این مسابقات آمده بودن. بله، مسابقات دوستانه بود، خود مسابقات به تحت عنوان حمایت از بند کمالخان برگزار شده بود. خوشبختانه مسابقات بسیار خوبی در هرات برگزار شده بود. بسیار عالی. پس کدام برنده خاصی نداشت و فقط به خاطر حمایت از بند کمالخان بود؟ مسابقاتی که همیشه وقت ما خود پهلوانان وقت قندهار برگزار میکنین، مسابقات دوستیه، کاپ نمیگذارن در بین از اینا، یعنی جامی برگذاشته نمیشه. مسابقات ما در روز چهارشنبه پنجشنبه که کشتی کردن با هم. بله. بعد از اون در روز جمعه ما خود از اینا به یک توافق رسیده بودیم که 10 تا گوستان از طرف اجیسب کامران علیزه رئیس شورای ولایتی گذاشته شده بود. بله. برای از اینا گفته شده که هر که در همین 10 گوسفند هر کس بیشترتر برد برنده مسابقات همون اون. بله. خوشبختانه از این 10 گوسفند هم 6 گوسفند در از پهلوانان ولایت هرات برنده شدن، 4 گوسفند در پهلوانان ولایت قندهار برنده شدن. بازم نتیجه گرفتیم مساوی هم از اینا. بسیار عالی، انشاءالله که بیشتر موفق باشین. در قسمت کشتی محلی کدام مکان مناسبی هم در نظر گرفته شده برای شما؟ در قسمت کشتی محلی کدام مکان، ما یک مکانی از سالهای گذشته داریم در قسمت میدان در دشت خواجه سبانسار. بله، که از طرف خود بعضی از برادرها او را از جای اجاره کردن، از جای قف او یک مقدار سایبان زدن، او رزینه زدن که سرپناه برای تماشاچی ها هسته. بله. متاسفانه او در اون کاملا به دسترس ورزشکارا قرار نداره، یعنی که تحت ملکی به دسترس فدراسیون کشتی قرار داشته باشه نیه، از قسمت زمین دولتیه، اما یک زمین استاندارد هم نیه که مثلا توشک ما داشته باشین. چندین دفعه فدراسیون کشتی محلی ما همین فعلا در گذشته ها خیلی کوشش کردن که بتونن یک توشک مناسبی برای پهلوانان ما که برای قم تیم کشتی میکنن بتونن یک جای مناسبی داشته باشن. بدبختانه تا به حال نتونستیم ما صاحب یک توشک در این میدان کشتی در هرات بشین، در حالی که یک ورزشی که بزرگترین تماشاچی در سطح افغانستان داره. بله، دقیقاً در سطح هرات کوچی میگن، در سطح افغانستان بزرگترین تماشاچی داره، اما در قسمت از این توجه دولت کمتر نسبت به دیگر رشته‌های ورزشی. انشالله که در آینده بیشتر توجه صورت بگیره و شاهد رشد تمام ورزش‌ها باشیم، نه تنها ورزش محلی بلکه تمام ورزش‌هایی که در سطح افغانستان وجود داره. اما اگر بر بگردیم به سراغ سوالاتی که مربوط به خود شما میشه جناب آقای سروری، مدت چند ساله که کشتی محلی رو شما پیش میبرین و فعلا هم من حیث یکی از مربیان این ورزش محلی هستین؟ من مدت 20 سال میشه که من وارد این رشته پهلوانی هستم. بله، 20 سال میشه که من رشته پهلوانی خودم قبلا کشتی میگرفتم، بعد از باز خودم باز جواز کلب باشگاه گرفتن که خودم کلب پهلوانی دارن که بچا تمرین میکنم اونجا، و مدتی هم خودم مسئول فدراسیون کشتی هرات بودم، کشتی رات بدم همون لکه ما شبها به کلب تمرین دارن که خود من خود پهلوان تمرین میکنین، هفته سه شب تمرین در داخل کلب و بعد از باز که روزا جمعه به میدان میان باز پهلوان کشتی میکنن. 20 سال میشه که من تو بمیرشته در مدت این 20 سال با ورزشکاران زیادی سر و کار داشتین جناب آقای سروری، میشه صحبت بکنین از اخلاق ورزشی و اینکه
ورزشکارانی که کشتی محلی را پیش میبرند چگونه اخلاقی دارند، چگونه رویه میکنند با مردم، با دوستان خود؟ میشه صحبت داشته باشند؟ در کل خود پهلوان نظر به گفته پیامبر صلی الله علیه و سلم که میفرمایند از اصحاب پرسان میکنند که پهلوان کیست؟ بله. صحابه میگن پهلوان کسی که حریف خود را به زمین بزنه. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن نه، پهلوان کسی نیست که حریف خود را به زمین بزنه، بلکه پهلوان کسی است که در مقابل خشم و غضب خود کنترل بکنه. بله. ما این پهلوانان ما که در خود این پهلوانایی که ما برخورد کردیم میبینین، این پهلوان از امو اخلاق هم برخوردارن. بله. یک پهلوان زمانی که در میدان میاد تمام مربیا برای پهلوان تاکید در میکنن، همیشه وقت برای از اینا درس داده میشه، تنها بر پهلوی از این که برای از اینا فنای مثلی که بزن داده میشه، در قسمت اخلاق از اینا کوشش میشه. بله. روی اخلاق از اینا کار میشه، یعنی یک پهلوان زمانی که میدان پهلوانی پایین میشه گوشتی میکنه، باید کاملا تکمیل باشه، یعنی از اخلاق، ادب، برخورد خود یک پهلوان چه قسم برخورد داشته باشه، در مقابل داور خود چه قسم برخورد داشته باشه، در مقابل مربی چه قسم برخورد داشته باشه، در مقابل فدراسیون چه قسم برخورد داشته باشه. واقعا همگی پهلوان دارای اخلاق همیده هستند. و خود شما چقدر فکر میکنیم همین اخلاق چقدر تأثیر گذاره بر روی روح و روان و حتی شخصی که میبینه یک ورزشکار با اخلاقه، حتی خود از اون باعث از این میشه که به اون ورزش روی بیاره؟ میشه تأثیر اخلاق را صحبت داشته باشیم بر روی زندگی؟ ببینید نما در قسمت تأثیر اخلاق، ببینید میگه عقل سلیم در بدن سالمه. بله. چی زمان بدن انسان با سالم میباشه؟ بدن انسان زمان صحتمند میشه که انسان ورزش بکنه. زمانی که یک ورزشکار ورزش بکنه، باز خصوصا ورزش پهلوانی که بسیار یک رشته ثقیلی میباشه که ایر پیش بباره، این کاملا یک انسان را آماده میکنه از هر نگاه اخلاقی خود. بله. ببینیم که یک پهلوان، یک ورزشکار هیچ گاه دنبال یک کدام عمل دیگه روی نمیاره. بله. فقط هوش و فکر از کاملا چی میباشه؟ هوش و فکر از کاملا همون رشته پهلوانی از اینه. شب و روز کوشش میکنه، شب و روز زحمت میکشه. به خاطر چی؟ از تمام راههای غیر اخلاقی خود دور میکنه. فقط خود روش و فکر از یک کاملا طرف چیه؟ همه رشته ورزشی از اونه. به خاطر چی؟ میگه زمانی که در میدان من کشتی پین میشم، هزاران نفر در پشت در داخل رزینا نشستن، متوجه من میباشن، پس باید خودم خوب منظم بکنم، خود خور گوشتی بکنم، خوب خور عیار بسازم. بنان پهلوان ما از نهر تمام ورزشکار از نگاه اخلاق ادب کاملا تکمیل میباشه. بسیار عالی. و نکته اولی که شما اشاره کردین جناب آقای سروری، گفتین که عقل سلیم در بدن سالم، طبیعتا وقتی که ما ورزش بکنیم یک روحیه خوبی هم داریم و یک طرز فکر خوبی هم داریم و رفتار ما هم در جامعه خوب، حتی بر روی زندگی شخص هم وقتی که به ورزش روی میاره تغییرات بسیار زیادی میاره. بر روی زندگی خود شما چقدر تأثیرات ورده از وقتی که ورزش رو شروع کردین، با ورزشکاران سر و کار دارین؟ من قبل از اینکه در قسمت جسمی هم اگر بگم برای من تأثیرات وجود آماده. بله. قسمت روحی ببینین، شاید ما کمتر بتونستی خود مردم نشست برخواست بکردی از نظر قسمت زمانی که به ورزش روی آوردم، در اجتماع انسان هم خود مردم سر و کار از او بیشترتر میشه. بله. روحی از او، طرز گفتار از او، این هم تاثیر میکنه در نظر جسمی خود من شخصا. بله. من شاید وقتی که ورزش نمیکردم وزنم پایین تر بود. بله. سطمن نبودم. از زمانی که ورزش روی آوردم هم وزنم زیاد بشده، یعنی به خاطر اینکه سطمن شدم. بله. تاثیر به سزای در رفتار و مدت 20 ساله که شما ورزش رو شروع کردین، چی دلیل باعث شد که اصلا ورزش کشتی محلی رو شما آغاز کردین؟ دلیل چی دلیل بود که من یک روز به یک جای خودم رفیقان نشسته بودم. بله. خودم دوستان نشسته بودم داخل این پارک، ترقی پارک استادیوم نشسته بودم. یک روز دوستا گفتن بخیزین خودم کشتی میگرفتن. من عمر کشتی هم نگرفته بودم. اینا با هم پهلوانی میکردن، منم گفتم نه خیتم خودم یک نفر پهلوانی کنم. وقتی که پهلوانی کردم دیگه بچو ما بین ما اینا با کلاپا پهلوانی میکردن. زمانی دیدم که من این قسم پهلوانی کردم، خودم یک نفر کشتی گرفتم، قدرت بدنیم زیادتر بود، گفتم اگه خود ما بری به کلاب بری. بله. ما به سرک ولایت و اخم کمپاک بود به منجی، به اونجا می اومدیم، ما با کلاب پهلوانی میکردیم. همه دوستان باعث ازی شدن که وقتی دیدن که ما در داخل پارک خود اینو پهلوانی میکنم، تمرین میکنم، شله شدن، باعث شدن که ما باید به کلاب پهلوانی رو بیاورم، که روی اون مدت 20 سال میشه که من داخل می رشته پهلوانی میکنم. طبعا در طول این 20 سال خام اخو خاطره هایی هم دارین، میشه در ارتباط به خاطره های خوبی که از ورزش و کشتی محلی در طول مدت 20 سال دارین، میشه مو بهترین خاطره خود را بگین برای ما؟ من اگر بگم هم بهترین خاطره دارم هم بدترین خاطره دارم از کشتی. بهترین خاطره همینه که
اولین جمعه که بود به میدان تا شدم و هم در قند رسمی که طرف فدراسیون قند گذاشته میشد در وزن، وزنم 65 کیلو بود، در وزن 65 کیلو و میدان گشتی کردم. اولین خاطره من اینه که به میدان زمانی که پین شدم همون دیگه دوست رفیقا و همون اقا همسایه ها نمیفهمیدن که من گشتی میکنم. زمانی که میدان تا شدم چند از این همسایه ها تیز آمدن دستم رو بگرفتن. بله. که تو به میدون تا شدی تو گوشتی میر، این نفره که به دو تا شده گوشتی میر، این یک گوشتگیر کلبه، یک ورزشکاره که چند سال میشه گوشتی میکنه، تو چی گفته میدون تا شده خواهی تو گوشتی میکنی؟ همون لکن حیات دارم دیگه پیرمرد گوای حضوری پر قصه میگونه میگه پرم میگه برمه به پین شدم به دو که خواهی گوشتی کنم فورا این تا شد بیان میدون آمده اون بی سفید مال گفت فلانی گفتم تا این گوشتگیری که تو میخواهی گوشتی کنی تو نمیخوای خواهی گوشتگیری؟ گفتم من گوشتی میگنم خدای عزیز، خوشبختانه خواهی گوشتی گرفتم امور بزدمم ور بزدم هم توفی هم قطره فدراسیون دادم شد جایزه دسته پیاله بود. بسیار خوشحال بودم که دفعه اول هم بود که من گوشتی گرفتم، دفعه اول هم جایزه طرف فدراسیون گرفتم. من این بسیار خاطر خوشیه که تو حالا در ذهنم هست. بسیار عالی، انشالله که بیشتر موفق باشین. جناب آقای سروری، به تایید گفته قبلی شما در ارتباط به اینکه صحبتی از پیامبر داشتین، حدیثی بود اینکه گفتین قهرمان کسی نیست که هنگام خشم و غضب کسی را به زمین بزنه، بلکه قهرمان کسی که خشم خود را فرو بباره. ولی فکر کنم شاید ورزشکارانی هم باشن، البته بعض اینا به خاطر از یک رشته رزمی را آغاز بکنن که یک خودنمایی بشه برای بعضی ها و اینکه قدرت بدنی خود را بالا ببرن برای زورگویی و برای زورگویی به اشخاصی که تایید است از اونایی میشه صحبت داشته باشین؟ آیا همچین ورزشکاران هستن یا نه؟ نه، شاید هم باشه در بین جامعه ما. منتها یک شخصی که در قدم در عرصه ورزش میگذاره با تمام این اهداف رو بیرون به سر خود بیرون بکنه که ما باشه که اندام خود رو قوی بسازم که در مقابل مردم مرا پهلوان بگن، مرا یک ورزشکار بگن، مرا یک گشتگیر بگن. یا مثلا ببینین در خوزن مسابقات که مبارزات آزاد که شما در صفات تلویزیون می بعضی مشاهده میکنین، همین حرکات در بعضی در بین همین جامعه انجام میدن. نه، یک پهلوان یک ورزشکار باید اینا هم از سر خود بیرون بکنه. با هدف ازی به خاطر اول که به خاطر سلامتی خود ازی باشه، دومی که بتونم یک کسب یک مقام در برای کشور خود برای به دست بیارم، بتونم که همین رشته در بین همین جامعه خود عرف بسازم، بتونم که در توسط همین رشته ورزشی خود خودم بتونم چند تا شاگرد تربیه بکنم که اونها رو از راه های انحراف، از راه های بیرون اونها رو بیرون بکشانم. باید هدف ورزشکار این چیز باشه، نه که در هدف ورزشکار این باشه که من خود ورزش بکنم تا اینکه هیکل من قوی بشه، یا اینکه من خودنمایی بکنم در مقابل جامعه. فکر نکنم به تعداد ورزشکارم این اشخاص وجود باشه در بین ورزشکارم بوده باشه، شاید باشه خیلی کم. من تو نظرم اینه که یک ورزشکار باید بزو خاطر ورزش نکنه. بله دقیقا، بلکه یک ورزشکار باید الگویی باشه، الگوی برای اشخاص دیگر جامعه وقتی رو میبینن خود از اونا علاقمند بزی باشن که همون ورزش رو پیش ببرن. همین قسم نیه جناب آقای سروری؟ باید هم الگوی باشن، به خاطر از اینکه یک شخص ورزشکار در بین جامعه مطرح‌تر میشه نسبت دیگر اشخاص. نه، زمانی که بگن من فلانی گوشتگیره، فلانی کدام ورزش داره، این تمام شعورات زندگی از این مردم چک میکنم. نه، که یک شخص که این پهلوان، این ورزشکار، این کدام رشته پیش میبره، از دگه نگاه اخلاقی خود چی قسمه، او دگه حتمی الگوی جامعه دگه بعد از تمام خور عیار بساز. همیتا که در نظر ورزشی خود پهلوانه، ورزشکاره، تمام رفتار از او باید همیتا ورزشکار همیتا پهلوان باشه. بسیار عالی. به نظر شما فکر میکنین که آیا برای شروع کردن یک ورزش باید انگیزه وجود داشته باشه یا نه وقتی ورزش رو شروع بکنیم خود به خود انگیزه پیدا میشه؟ اولا اگر انگیزه نباشه که به دنبال اون ورزش روی نمیاره. بله، خود به خود که انسان نمیره به دنبال اون ورزش، باید یک انگیزه وجود داشته باشه. مثلا برای همون دوستان انگیزه دادن. بله. انگیزه دادن که تو خوب گوشته گرفتی این بودم داخل این پارک، باید بری کشتی کنی. بله، انگیزه حتما باید در اصل وجود داشته باشه که دنبال از ورزش روی بیاوری. وقتی که به ورزش باز روی آوردی، وقتی که روی آوردی حتما فامیل دوستا تو تشویق میکنن، دستاوردی داری، وقت بیشترتر میتونی بازی ورزش خود پیش ببری، موفق تر باشی در این رشته. اما بعضی ها وقتی یک ورزش رو شروع میکنن متاسفانه بعد از یک ماه یا دو ماه ورزش رها میکنن، فکر میکنین دلیل خاصی داره؟ او یک انگیزی اول وجود داشته که بیامده ورزش آمده. بله، یا از طریق از که در همون ورزشی خوی پشتکار در اما اول هم نداشته. یا اینکه
از طرف دوستا فامیل کدام تشویقی نشده که رشته ورزش خوب پیش ببره. بله. یور کس تشویق نکرده یا کسی از دوستا برای گفته چی میکنی تو دنبال این ورزش میری تو بیکار موندی دل از ویرم از این ورزش بشکستونده او هم دنبال ورزش راه کرده. بله. پس فکر میکنین که نقش تشویق بسیار مهمه؟ بله حتما. خب میگه انسان در دین دوست خوبی باشه نه اگر بله. همه دوست انسان اگر انسان رو تشویق بکنه انسان میتونه موفق تر باشه. اگر دوست انسان کمک بیروتا و خودی به من دنبال رشته ورزشی نمیره نه؟ بله. کوشش میکنه بگم این رفیق من نره و دنبال این رشته دیگه چی میکنه؟ او که مکنه میره بادی هم نره. به یک طریق میره از این رو میکشانه. بله پس تشویق خیلی نقش داره. خیلی نقش داره. اما بعضی از خانواده ها شاید دیده باشین وقتی اولاد از اونها در یک رشته رزمی روی میاره وقت مسابقات که میشه فکر کنم کمی همو فرزند خود در میگن مسابقات نرو که شاید زخمی بشی و یا هم کدام جایی از بدن رو تاسیب ببینه چی نظر دارین شما؟ در قسمت از اینکه یک ورزشکار زمانی که به مسابقات میره شاید فامیل عزیز به خاطر اینکه فامیل در قسمت هم اطفال خو فرزندا خو خیلی میروانن بله. خوش شدن که حتی یک خواری به پا از اینو بخره نه میگن بلکه این پروان ما در این جگاه اونا شاید مرحله اول همی مسابقات همی فرزند از اینو باشه بله. مثلا اول مسابقات فرزند از اینا میگم کمی اگر به اینجی روی بیاره مسابقات اشتراک بکنه امکان داره نرم باشه تا لکنو ندیدن پدر و مادر کمی مسابقات اگر نرم باشه شاید امکان داره همه در پشت هر شکست باز یک پیروزی وجود داره اگر در این مرحله شکست بخوره حتما با در مرحله دیگه باید تشویق بکنه که باز بعد پیروز بشه دیگه به خاطر اینکه گفتم در مرحله اول شاید حتما خانواده بعضی از خانواده نرم چو گوشین خودم خدا میرزه قبل از اون میگفتن که نه وای بچه‌م دنبال کشتی نرو چی میکنی میری نرم میشی دست پاتو میشکنه نرو دنبال از این چیز وقتی دیدن که شوق دارم زیاد به دنبال این ورزش هیچی یله کردنی نیومی ورشتر پیش میبرم بعضی خود از اینا مر تشویق میکردن در اول شاید امکان داره که بعضی از فامیلو ممانعت بکنم میگم نرو همین بزار بقید شراک نکنک نرو گوشی نکنه امکان داره که نرم بشی تو گار بشی به می اساس به این مدتی که شما ورزش کشتی رو پیش بردین تا به فعل حال کدام ضربه هم دیدین آسیب از کدام ناحیه بدن خود دیدین در مسابقات بوت آسیب ندیدم من قبلا شما گفتم که من خاطره تلخ هم دارم خاطره چی نه من یک روزی از دوستا یکی به دنبال ما دم خونه گفت یک نفر یک بریم هم یک دی به کشتی میرین بله بریم به کشتی میرین نه ما میرشته ورزشی روی ورده کدام بریم به کشتی میریم گفتم بریم خودی از اینا برفتم یک دیدم که یک پهلوانی من وسط نامبریم زمین هم ریگی بود استاد بودی کشتی میکرد استاد بود کی خود ایمه میگیره خیلی امکان داره که 100 کیلو وزن نزی بوده باشه بله. من او 65 کیلو وزن بود همین بچه ها مرد تشویق کردن که مگه خود ایمه کشتی کنی بله. خود از این کشتی گرفتم این زمانه که مرد بزد به زمین خوردم ایمه بالا میدم بابا میادم گنس شدم من تو برای کم گنس بودم و پس خوب شد میتونه که دست پام عبور شده باشه نشده که شکست باشه که مثلا برای مدتی از می ورزش محروم شده باشم او کار نشده پس باز هم برمیگردیم به صحبتی که پشت هر شکست یک موفقیت وجود داره و خودمون مربی هم توقع داره از اون شاگردی که مثلا نور تمرین داده که حداقل یک دستاوردی بیاره برای ببینید امی شوق امی مربیه که از کسی شخصی خود خو بله از بودیجی شخصی خود خو کرو کلاب میده بخوزی تنمی پلوانی ما که هسته دیگه رشته شاید باشه که از شاگرد فیس بگیرن ورودی که داخل کلاب میشه نه برجانه رشته پلوانی ما نیه او چیز مربی از خود بودیجی خود رو کرای کلاب میده مربی از خود بودیجی خود رو توشک مثل نموار میکنه خود میه تمرین میکنه توقع هم ورزشکار هم داره نه ما زمانی که به سر میدون گشتی میرین از خود شخصا میخوام میگم بیا وسط میدون بیا من کوشش میکنم که نرم به وسط میدان و برنش اشتباه که من گوشتی یعنی شاگرد خورتم ماشا کنم به بله دقیقاً زمانی که یک شاگرد گوشتی میکنه من خیلی خوشحال میشم به تمام مربیا بله. تمام مربیا بیشتری مربیا رو میخواین میگم بیا به میدان بیا یک داوری کن یا مثلا بیا به اینجاگاه بشین پیش ما بشین بلند پیش فدراسیون بیا خود ما همکاری کنک میگه نه ما بلند نشستیم که من تماشا هم شاگرد آخر بکنم که اینو گوشتی میکنم بله. پس هر مربی توقعی از زیر داره و خیلی هم خوشحال میشه وقتی شاگرد از افتخار میآفرینه. حتما. در قسمت مصارف شما اشاره کردین جناب آقای سروری گفتین که بیشتر مصارف از کیسه شخصی میشه. میشه بیشتر صحبت بکنین در قسمت این بودجه هایی که مصرف میشه شاید مسابقات برگزار شه کماکان شاید مصارف بشه اینها را از اینها را هم از کیسه شخصی خود در قسمت مسابقات که هست
در بین کلاب که هست و کوکوم دوش خود مربی کلاب تمام از اینی که در داخل خود کلاب میشه از طریق مثلا هر لوازمی که هر مصارفی که بشه دوش خود مربی کلاب مسابقات رو میدان میشه این فدراسیون کشتی کوشش میکنه که بعضی از تجار رو ببینه که همکاری بکنن خوشبختانه در این مسابقاتی که در بین پهلوانان قندهار ایراد برگزار شد اجیس کامران علیزی هم کاری کردن خود پهلوانا خو تمام پهلوانا ایراد اجیس نوید وفا که قبلا رئیس مودنف بودن اتحادیه صرافا هم کاری کردن شرکت هم انرژی بود طلال موفق ای خود ما هم کاری کرد خود پهلوانا هم کاری کردن ده کدام کسی در قسمت مصارف پهلوانی خود پهلوانا هم کاری نمیکنن هیچگاه هر مصارفی که در داخل کلاب بشه در داخل میدان بشه میدان چند نفر اجاره دارن منطقه به خاطر که از هجی اوقف رو اجاره کردن مقدار پولی از امروز جمعه که جمع میشه برای مصارف پهلوانا میدن همون مصارف هم روز جمعه فدراسیون و جوایزه میستونه هر روز هر جمعه در میدان کشتی و 60 جایزه 70 جایزه گذاشته میشه برای تمام پهلوانا کشتی میگن جایزه داده میشه برای اصلا بله ان شاء الله نه کدوم تجار کدوم تجار در قسمت جوایز در قسمت مصارف پهلوانا دیگه هم کری نمیگن فقط در این مسابقاتی که بیرون از ولایت ها میآیند بعد تجار که فدراسیون هم میکنه خود هم کری میکنن خود پهلوانا ان شاء الله باز هم با امکانات کمی که در اختیار بله شما قرار داره باز هم موفق هستین و موفق خواهین بود موفق هستین کوشش میکنین موفق تر هم باشین بله. همون لک در همین امکانات در اساس ما بسیار کم قرار داره این پهلوانا ولایت هرات ببین در سطح افغانستان در مسابقات ملی قهرمان شدن در مسابقات بله. آسیایی قهرمان شدن یک جای بسیار افتخار بزرگه برای تمام افغانستان خصوصا مردم ولایت هرات بسیار عالی جناب آقای سروری اگر کدام صحبت باقی مانده باشه گفتنی باقی مانده باشه و در پایان این صحبت ها پیام خود را میشه که ارائه بکنه کدام صحبت اینه من تشکر میکنم از تمام همی اعضای فدراسیون بزرگان بله. ورزش تمام میسفیدان ما که اگر نام بگیرین از سر جیس عبدالحکیم خان پهلوان جی آقا سبق صابر نام بگیرین جی ملین سبق غنی خلیل نام بگیرین جی محمد عثمان نام بگیرین در رأس فدراسیون ایسا بسیار همه جیار نام بگیرین همکارا از این را اگر نام بگیرین مصاد محمد عاصف نام بگیرین اینا هم بزرگا در همی ورزش کشتی را واقعا زحمت کشیدن ما جای داره از تک تک از اینا تشکر بکنم واقعا لطف کردن این تمام پهلوانا رو تشویق میکنن برای از اینا جا رو آماده کردن همین زحمت از اینا شده که میدان ما در دسترس قرار در دسترس تمام پهلوانا قرار داره و دیگه که از اسپانسر کننده که امی کشتی ها کسی که زحمت میکشه واقعا که مثلا ایسه کامران علیزی که قبلا اشاره کردم اونا همیشه وقت در قسمت کشتی ها زحمت میکشن اون توقع دیگه دارم از تمام تجار عزیزی که اگر ما میبینن از این صفحه تلویزیون اصل ریوا ما رو میبینن توقع ما از اینه که امروز اگر او هم که باید نمی ورزشکار خود مانه تیم فوتبال میبینین که طوفان هیریلوت بله قهرمان افغانستان میشن تمام تجار میبینین که برای هر کدوم چقدر جوایز در نظر میگیرن بله برای تمام از اون چقدر از مصرف میشن حتی ارگان های دولتی میبینین برای از اینا مصارف میکنن یا تشویق میکنن اونا هم بازن ورزش کن ما مخالف برای از اینا نیم که اونا چرا ورد تشویق میشن ما نمیشن بله. اونا هم بشن اما بدبختانه بگین پهلوانان ولایت هرات قهرمان میشن به ایران میرم به ترکمنستان کشتی میکنم میان به اینجا میگم تجار ما خبر نمیشه بله. دولت ما خبر نمیشه هیچ تشویق از طرف تجار صورت نمیگیره برای این پهلوان ما میر یقین دارم اگر این پهلوان امیت قسمه که دیگه ورشتای ورزشی مثلا فوتبال را می تجار ما تشویق میکنن حمایت میکنن اگر پهلوان ما به یک فیصدی کمتر از اون بازم حمایت بکنن تشویق بکنن بله. ایت فکر کنم که همین رشته پهلوانی ما شاید بگم 50 درجه دیگه هم دور میزنه شاید بیشتر روش بکنه پهلوان ما به امید از این که در بفرمایید آرزوی موفقیت دارم برای شما ان شاء الله که بیشتر موفق ما همچنین امیدوار از اینیم که روزی باشه که صلح سرتاسری در کشور عزیز ما برقرار باشه که تا این پهلوانان ما در تمام نقاط افغانستان در دورترین نقاط افغانستان برن مسابقات بدن گشتی بکنن به خاطر که یک رشته ملی اگر هست یک رشته ملی شده در سطح افغانستان تمام مردم افغانستان ما آرزوی از این دارن در رشته پهلوانی روی آوردن روزی بشه که تمام این صلح در سرتاسر در کشور عزیز ما برقرار بشه تا این پهلوانان بتونن در دورترین نقاط افغانستان برن کشتی بکنن بسیار عالی تشکر از اینکه در برنامه حضور پیدا کردین تشکر از شما که ما رو وقت دادین در برنامه سلامت باشین زنده باشین زنده باشین بخیر باشین بیننده های عزیز برنامه عصر حریوا همچنان ادامه داره بعد از یک وقفه بسیار کوتاه دوباره در خدمت شما عزیزان خواهیم بود